میخوام به این سوال جواب بدم که چرا ارباب سارون میخواست بر سرزمین میانه حکومت کنه. اصلا چه انگیزه‌ای از این کار داشت؟ با من همراه باشید که امروز بخوام یه ویدیو ارباب حلقه خفن ازش ببینید. اول وقتی به شخصیت‌های منفی و شرور دنیای فانتزی فکر می‌کنیم، همه فکر می‌کنن که شر مطلقن و همه‌شون شیطانی و خبیثن. ولی شاید سورپرایز بشید اگه بدونید این افراد شرور انگیزه‌های جالبی داشتن و حتی انگیزه‌هاشون شیطانی نیست. مثلا تانوس تو فیلم انتقام‌جویان که نیمی از جهان رو میخواست نابود کنه، انگیزش این بود که دنیا بعد از جنگ و درگیری جای بهتری برای زندگی کردن میتونه باشه. همین موضوع رو میشه در مورد سارون گفت. او فقط میخواست بر سرزمین میانه حکومت کنه. تو مقدمه یاران حلقه، گالادریل به طور خاص به ظلم، کینه‌توزی و ارادش بر تسلط بر زندگی سارون اشاره کرد. با این حال سارون موجودی بسیار پیچیده تر از این بود و انگیزه های اون برای حکومت بر سرزمین میانه اونقدرها هم بد نبود. تو ارباب حلقه ها سارون یکی از آینورها بود، موجودات باشکوه و جاودانه‌ای که توسط ایلوواتار در زمان خلقت آردا شکل گرفتند. در میان آینورها 14 والار و بسیاری از مایاهای با قدرت کمتر مثل گاندور و جادوگران دیگه‌ای وجود داشتند. سارون یکی از مایاها بود، اما یکی از قوی ترین اونا هم حساب میشد. با این حال زمانی که سارون خلق شد اصلا شیطان نبود. اسمش مایرون بود و زیر نظر والار آوله در زمینه صنایع دستی و آهنگری شاگردی میکرد. به عنوان یه مایار، مایرون پر از خصلت‌های خوب بودش، اما مهمترین نکته‌ای که وجود داشت این بود که مایرون یا همون ارباب سارون نظم و کمال رو دوست داشت. این نکته که اون به عنوان شاگرد آوله خدمت میکرد در نهایت منجر به سقوط اون شد. با گذشت زمان مایرون شروع به ناامید شدن کرد. اون به جایی رسید که از دیدن کمال در هنر خودش راضی نبود. در عوض اون میخواست کمال خودشو به همه و همه چیز تحمیل کنه تا اونا بتونن پربارترین و منظمترین نسخه زندگی خودشونو داشته باشن. تو اون زمان ملکور بر علیه والار شورش کرد و سارون هم اونو ابزاری برای رسیدن به اهداف خودش دید. ملکور به عنوان یکی از والارهای ایلوواتار قدرتمندتر از سارون بود. بنابراین
زمانی که ملکور به مورگوت تبدیل شد و نفرت خودش را نسبت به والارها اعلام کرد، سارون چندان از این قضیه هم عقب نبود. اون مورد اعتمادترین معاون مورگوت شد و این مورد به اون فرصتی داد تا چیزی رو که به شدت به اون نیاز داشت رو به دیگران تحمیل کنه. بنابراین در حالی که مورگوت به دنبال حکومت به کمک ارتشش بود، سارون اغلب در سایه عمل میکرد. اون از نیرنگش برای کنترل ذهن و اراده موجودات استفاده میکرد تا اطمینان حاصل کنه که اون چیزی رو که فکر میکردن برایشون مفیدتره رو انجام بدن. در ابتدا سارون تلاش میکرد تا با تحمیل کمال خودش به دیگران به روشی پیچیده به اونا کمک کنه. متاسفانه سارون در تلاش برای دستیابی به اهدافش به جستجوی قدرت ادامه داد و با گذشت زمان قدرت به جای یه وسیله به یه هدف نهایی برای اون تبدیل شد. بنابراین اون روند سقوط خودش رو از یه مایار باشکوه به ارباب تاریکی سرزمین میانه کامل کرد. همین اتفاق در پایان اولین عصر ارباب حلقه ها به وقوع پیوست. سارون حتی برای مدت کوتاهی از شرارتش پشیمون شد و حتی برای مدت کوتاهی به دنبال نجات سرزمین میانه بود و تنها کسی بودش که میتونست دنیا رو به درستی نظم بده. پس یه بار دیگه راهی برای کنترل موجودات دیگه اختراع کرد و اطمینان حاصل کرد که میتونه اراده و کمال خودش رو بر دیگران تحمیل کنه. برای همین اون به مردور رفت و حلقه یگانه رو ساخت و برای بار دوم به ارباب تاریکی تبدیل شد تا اطمینانش حاصل بشه که همه میتونن به همون چیزی که اون میخواد تبدیل بشن. اینم از ویدیوی امروز. شاید اگه یه روش دیگه یا برای این انگیزه یعنی نظم و کمال انتخاب میکرد، دیگه ارباب سارون به ارباب تاریکی تبدیل نمیشد. پس به صورت کامل نمیشه گفت که ارباب سارون یه شخصیت شیطانی و بد مطلق بوده. شما هم نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. تا یه ویدیو دیگه دوستتون دارم. خدافظ.